الان برای مرگم مرگم امیر جو اومده نه بس خوراکی نه چه بهتر از بیارم
چکون ماره Rồi sang đi. خانم ها چک سکوری زود پس سرویس کارت لوازم برقی سرویس ها کتون اونو 790 گرون حساب کردیم دست در نکن.
چند برای مسابقه؟ 300 خریدشه. خیلی آسفال بفرمایید خانم 30% برای شما بفرمایید شیرینی آسفال بفرمایید آب ریختی با اونش نیستی.